به نام آن که از سینام از او یافت، فلک جنبش زمین آرام از او یافت. دوستای عزیز سلام، امیدوارم هر جا که هستید حال دلتون عالی عالی باشه. من عماد کدخدا هستم و با یک ویدیو آموزشی محشر در خدمتتونم. تکنیک های سخنرانی، بایدها و نبایدهایی که ما باید توی سخنرانی رعایت کنیم. اول از من چیم؟ من دانش آموخته دانشگاه فرنگیانم و خودم هم الان معلمم، مدرس کلاس چند پایه‌ام، معلمم و دانشجوی کارشناسی ارشدم، رشته روانشناسی تربیتی، دانش آموخته استادی تغییر از آکسفورد انگلستان، دانش آموخته به حساب فن بیان عمومی و فن بیان پیشرفته از اتریش، MPT اتریش، و امروز در خدمتتونم که برخی از تجارب رو با شما به اشتراک بذارم. اول از همه اینم بهتون بگم، برای اینکه خب این ویدیو یک ویدیو به حساب در مورد فن بیانه، خودم ویدیو رو قطع نمی کنم، یعنی هیچ کاتی نخواهیم داشت مگر اینکه حوادث غیر مترقبه‌ای پیش بیاد. مثلا یه تندیس دارم بالا، تا چند بار بوده که به حساب تندیس هم افتاده رو سر و وسط ضبط، و یا مثلا یه نفر وارد اتاقم بشه و اینا رو قطع میکنم. ولی اگر توپقی زدم، اشتباهی کردم، هیچ قطعی نمیکنم، که بدونید خیلی از این اشتباهات طبیعیه و زمانی این اشتباهات غیر طبیعی میشه که زیاد باشه. خب قبل از این که بریم وارد مطلب بشیم و مطالب به حساب کلاس بشیم، اول اصلا میخوام ببینیم که اصلا آیا برای یادگیری آماده هستید یا نه؟ برای شروع آماده اید یا نه؟ ببینم این پرزنتر هم کار نمیکنه. این پرزنتر چه؟ یه دستگاهیه که باش مثل کنترله و باهاش اسلایدر رو ما عوض میکنیم. احتمالاً باتریش جابجا شده، ببینیم، یا باتریش تمام شده. قطع نمیکنم اول. خب این چیزایی که یکی از ابزاری که خیلی خوبه برای سخنرانا، ولی خب هیچ اشکالی نداره، حالا که ما خودمون دستی عوض میکنیم. اول حاضرید بهای آموزش رو بدید یا نه؟ خب هر چیزی بهایی داره و آموزش هم بهایی داره. حالا بعضی جا هزینه میدن به آموزش، آیا حاضرید این هزینه رو بدید و برای آموزش دیدن؟ خب این ویدیو رایگانیه برای شما، ولی آیا حاضرید بهای آموزش رو بدید یا نه؟ آیا حاضرید هزینه بدید؟ آیا بعضی وقتا همیشه بهای آموزش هزینه نیست، زمانه. آیا حاضرید زمانتون رو اختصاص بدید به این ویدیو و به جای اینکه الان مثلا دست خودتونه برین تو اینستاگرام مثلا برای خودتون سرگرم باشین، کارهای دیگه‌تون انجام بدین، وظایف روزانه‌تون رو انجام بدید، یا که بشینید روی رشد فردی و رشد مهارت‌هاتون کار کنید؟ کدوم یکی رو انتخاب می‌کنید؟ یکی بهای دیگه تغییر استانداردهای ذهنیه. این که من وقتی میخوام بیام آموزش ببینم و شاید برخی از اعتقاداتی که قبلا داشتم در مورد مثلا حالا این در مورد فن بیانه اشتباه باشه و مدرس بیاد بگه که آقا این موضوع اشتباهه و باید این کار را کنید. حاضرید تغییر بدید باورهای گذشته‌تون رو یا نه؟ و خب هر تغییر تو باور باعث تغییر رفتارم میشه که بتونید بهتر بشید. آیا حاضرید این کار رو انجام بدین یا نه؟ و چیزی که از همه مهمتره به نظر من، حالا بعضی میگن وقت طلاست، حتی خیلی ها رو الان ما میشناسیم که زمان رو دارن، وقتشون رو دارن، ولی اینکه چطور از وقت استفاده بشه یا نه توی یک چیزه، اونم تمرکز و توجه و تمرکز. حاضرید توجه و تمرکزتون رو روی این ویدیو بذارید یا نه؟ این که 100% حواستون روی این ویدیو باشه، حواستون پرت نشه سری تو گوشی، مثلا توی اینستا یا همزمان که دارید یه کار دیگه هم انجام میدید این ویدیو حالا گوش کنیم ببینیم چه شکلیه. آیا حاضرید توجه و تمرکزتون رو بذارید یا نه؟ چیزی که امروز مهمترین به حساب مهارتیه که هر کسی میتونه داشته باشه. میبینید که شرکت‌های تبلیغاتی میلیاردها دلار شاید در دنیا در حال سرمایه گذاری هستند که چند ثانیه فقط توجه و تمرکز شما رو بگیرن
ویدیو رو باز میکنید، چه در حالا آپارات، یوتیوب، اینستاگرام و جای دیگه، دنبال یه لحظه رد نکن، یه لحظه اینجا کپشن رو بخون، یه لحظه، این فقط دنبال توجه و تمرکزتون. و این موضوع خیلی مهم، این که 100% حواستون روی ویدیو باشه. موضوع بعدی اینه که آیا حاضرید یادداشت برداری کنید؟ خب خود یادداشت برداری چیزیه که باعث میشه توجه و تمرکز اون زیاد بشه و در کنار اینکه میتونید بعداً مرور کنید و مرور کردن باعث میشه که به حساب اون مطالب از حافظه کوتاه مدت وارد حافظه بلند مدت بشه و بعد بازیابی و بیشتر کنید. حالا مثلا شما یه چیزی رو میخونید یادتون بعد 3 ماه شاید فراموشش کنید و هرچی فکر کنید یادتون نیاد. این مرور کردن باعث میشه که این بازیابی اطلاعات از حافظه بلند مدت بهتر بشه. ولی در کنار اینا خود یادداشت کردن هم باعث یادگیری بیشتری میشه. یعنی اگه ما این تحقیق انجام شده، اومدن 2 تا گروه از افراد و در یک کلاس آموزشی به بعضیا گفتن یادداشت برداری کنید، به بعضیا گفتن یادداشت برداری نکنید. بعد از اینکه اون افرادی که یادداشت کردن یادداشت‌ها رو هم گرفتن ازشون که نتونن مرور کنن و فقط یادداشت کردن و بعد از 1 هفته اومدن آزمون گرفتن، دیدن کسایی که یادداشت کردن بدون این که یادداشتاشون خونده باشن یادگیریشون بیشتر از کسایی بوده که یادداشت برداری نکردن. پس این موضوع هم خیلی مهمه. بعد اینکه دنبال جمع کردن مطلبید یا دنبال عمل کردن به مطالب. بعضی کلی کتاب میخونم، ویدیو آموزشی میبینم ولی فقط دنبال جمع کردن مطلبن، دنبال عمل کردن مطلب نیستن و همیشه دنبال مطالب جدیدن. این که مثلا مطلب تکراری ببینن اصلا نمیخوام، با این که اگر مطلبی تکراری هست به این معنیه که اون مطلب خیلی مهمه که آقا این مدرسم اینجا، اون مدرسم اینجا، تو پلان کتابم نوشته، 1000 نفر دیگه هم میگم خب آقا اینو عملی کن. پس چی مطالب تکراری اگه دیدید به این معنی نیست که رد بشید ازشون، نه، به این معنیه که این مطلب خیلی مهمتره. پس چی اینو باید چند برابر روش تمرین کنید. و آیا مطالب شخصی سازی میکنید؟ حالا من یک موضوعی میگم، حالا 2 تا مثالم خودم میزنم. حالا باید توی اون زندگی خودتون و محیطی که میخوان حالا شما حالا این موضوع این به حساب آموزش در مورد خود به حساب فن بیانه. حالا در مورد فن بیان، حالا یه نفر از مخاطبینش بچهای دبستانه، یکی از مخاطبینش بچهای دبیرستانی، یکی از مخاطبینش دانشجو هستن، مخاطبینشون همکارا هستن، میخوام برای همکارا کلاس بذارن یا هم برای یه جای برن سخنرانی کنن، حالا یه جلسه‌ای هست. هر کدوم از اینا اصلیه چیه ولی مثالاش فرق داره. دقیقاً همونطور که رانندگی تو جاده بارونی، تو جاده پرپیچ، مثلا پیچ در پیچه رانندگی تو جاده‌ای که بیابونی و صافه تو کوهستان، همین اینا ماشین یه ماشینه ولی رانندگی فرق داره. اینم باید شما مطالب شخصی سازی کنید. حالا 2 تا مثال من بزنم، 4 تا مثالم خودتون برای خودتون بزنید. به حساب چراغ اون پرزد، چرا؟ چون من پام خورد به سیم برقش قطع شد، دوباره با پام درستش کردم در کسری از ثانیه. خب اولین موضوع گفتنه. میبینید بعضیا توی صحبت کردنشون همش خب در موضوعی که حالا آقای پیاجه برداشتن گفتن، خب این ماجرا هست که کودکان خب در مرحله پیش عملیاتی که خب انجام میشه، خب اینا میگن کلمات جاپر کن یا صدای جاپر کن، مثل گفتن، مثل مثلا خب و حالا بعضیا تیکه کلامای خاص خودشونو دارن. آیا ما نباید اصلا بگیم نه، گفتن طبیعیه. زمانی که ما دنبال مطلب هستیم که در مغزمون و دنبالش میگردیم که بیایم این مطالب رو مرتب کنیم و بگیم به صورت شفاهی، اگر این مطلب طول بکشه، این به حساب پروسه با کلمات جا پر کن زمان میخریم که این پروسه انجام بشه.
و این گفتن ها تو تمام بزرگترین سخنرانای دنیا هم ببینید این هست. حالا این تصویری که من آمدم تصویر مورچه. چرا حالا مورچه رو انتخاب کردن؟ شما اگه یه دونه مورچه یا 2-3 تا مورچه کنار اتاقتون باشن هیچ کاری بهشون نداریم، میگین خب حالا دارن میاد، حتی شاید نگاهشون کنید ببینید مثلا دارن یه دونه میبرن، حالا خودتون نگاه میکنید و لذت میبرید. ولی حالا اگه همین مورچه زیاد بشن باعث میشه که یه فکر برداری بابا یه همه مورچه تمام خونمون. گفتن و کلمات جا پر کنم همین شکلیه. گفتن در کمش خوبه مثل اون 2-3 تا مورچه، ولی اگه زیاد بشه میشه اون گروه زیاد مورچه که باید یه فکری براش بردارید. برای همین نباید زیاد باشه، ولی اگه کم باشه هیچ اشکالی نداره. و حالا چیکار کنیم برای این گفتن و که درست بشه؟ اول از همه راهکاری هست به اسم سکوت. یعنی به جای این که این مدت زمان چند صدم ثانیه تا مثلا 1 ثانیه 2 ثانیه که شما میخوان صرف گفتن کنید، به جاش ساکت باشید و توی سکوت فکر کنید چی بگید تون 1 ثانیه 2 ثانیه و بعد مطلبتون رو ارائه بدید. این یک موضوع بعدی میگم این مطلب زمانی اتفاق میفته این گفتن و کلمات جا پر کن که یعنی خودم گفتم که آماده نباشید برای موضوعی. و اگر کامل آماده باشید، مسلط باشید به چیزی که میخوایم بگید، از این کلمات کمتر استفاده میکنید. برای همین قبل از سخنرانی کردن بهتره که شما خوب تمرین کنید و تمرین زیاد باعث میشه این گفتنا کمتر بشه. و موضوع بعدی حالا یه کار شرطی سازیه که یک کش دور دستتون ببندین و هر دفعه گفتید بردارینش بزنید در حدی که کبود نشه، یه ذره کوچولو دردتون بگیره و کم کم مغز آدم به این کار شرطی میشه که نگه. بریم موضوع بعدی. این پا اون پا کردن توی سخنرانی. این پا اون پا کردن خب نشانه چیه؟ نشانه استرس سخنرانه. حالا بعضی هستن که این تبدیل شده به عادت و حتی وقتی که استرس هم ندارن این پا اون پا میکنن. سعی کنید که حالا مثل چوب خشکم نشینده با باز پام خورد. یه لحظه ببینم چون گفتم نمیخوام قطع کنم، یه ذره شده. خب حالا در مورد سخنرانی بدونید که یه چیزی که از خود کیفیت دوربین مهمتره برای کسایی که میخوان ضبط داشته باشن نوره. یعنی ما همیشه مثلا تو کلاس تولید محتوا یا کارگردانی برای همین دوره آموزشی میرفتیم، میگفتن شما اولین بودجه‌ای که میخواستین انجام بدین نور خوب بخرید، بعد دوربین خوب بخرید و دوربینتون متوسط هم باشه نهار کنید. این بدون نوره. این ویدیو حالا به نظر شما ویدیو هم کیفیتش خوبه یا نه؟ با اینکه الان نور اتاقم 12 تا لامپ به علاوه 2 تا لامپ مهتابی روشنه، 12 تا هالوژن. خب این در این صورت میبینید 2 تا نور چقدر علا اهمیت داریم. نکته توی پرانتز در مورد به حساب تولید ویدیوهای آموزشیه. حالا در مورد این پا کردن، خب حالا نباید گفتم مثل چوب خوشم واشتیم یه جایی یا مثلا بشینی مثلا بلندم نشیم. نه، خیلی خوبه زبان بدن بازی داشته باشید، راه برید، ولی این پا کردن نشانه استرس و القا میکنه توی ذهن مخاطب که آقا این مدرس این سخنران به مطلب تسلط نداره، خوب نیست و استرسش گرفته. چیکار کنید؟ اینم با تمرین باید انجام بدید. اینقدر به حساب سخنرانی کنید و بهش آگاه بشید. خود این آگاهی خودش تا حد زیادی باعث میشه که کمتر این کار انجام بدید و بعد وقتی شما به متن تسلط داشته باشید و تمرین زیادی کنید باعث میشه استرستون کم بشه. استرستون کم شد، هورمونای استرساتون هم کمتر میشه و این پا کردنتون هم کمتر میشه. موضوع بعدی ارتباط چشمیه. خب ارتباط چشمی برای هر سخنرانی فرق داره. مثلا برای منی که الان دارم ویدیو ضبط میکنم ارتباط چشمی رو باید با دوربین حفظ کنم و به صفحه نمایشگر فقط نگاه نکنم. الان تصویر خودم من اگه بخوام نگاه کنم اینطوریه که خودم رو دارم میبینم، ولی دوربین رو نگاه کنم این شکلیه. ولی خب نبایدم 100% ارتباط چشمی اینطوری باشه. یعنی باید
تقریبا 70 تا 60% مواقع به چشم مخاطبمون نگاه کنیم. این یه موضوع وقتی میخوایم مخاطبمون یک نفره چطوری ارتباط چشمی رو باش برقرار کنیم؟ همین که شما بین دوتا چشم نگاه کنید، یعنی به چشاش توی زل نزنید، بین یا پیشونیش، بین این مثلث، یعنی از پیشونی یه مثلث بچشید و دوتا چشم. خب اینجا توی این حیطه مثلث نگاه کنید و فقط هم به یه جا نگاه نکنید، مثلا فقط به پیشونیش یا فقط به چشاش و فلان اینا. این باعث میشه که مخاطب احساس معذب بودن کنه. اینکه بعضی دائم به زمین نگاه میکنه، اینم باز مخاطب احساس معذب بودن میکنه. حالا در جمع های چند نفری، مثلا میرید سر یک کلاس 10 نفر 20 نفر هستن سر کلاس، خیلی خوبه که با همه کلاس عقب جلو و تک تک افراد ارتباط چشمی برقرار کنید. بعضی کلاس ها جمعیت زیاده، شما نیاز نیست که تک به تک توی جمعیت حالا مثلا 200 نفره 300 نفره یا حتی بیشتر ارتباط چشمی داشته باشین، ردیفی ارتباط چشمی داشته باشید. یعنی مثلا اگر سالن رو به 3 قسمت تقسیم کنید، چپ، راست و مستقیم، یه لحظه به چپ نگاه کنید، یه لحظه به راست نگاه کنید و سعی کنید با تمام سالن ارتباط چشمی مناسب داشته باشید و این اشتباه رو نکنید که فقط با یه نفر یا 2 نفر در حالا کلاس درس یا در یک جمع، حالا در سالن هم مثلا فقط با یه ردیف صحبت کنید. این باعث میشه اون ردیفی که ارتباط چشمی نداره حواسش پرت بشه و نتونه از مطالب شما استفاده ببره. بعد باز و بسته شدن دهنه، باز سوال میکنن اینطوری و اصلا این خود این امر که دهنشون کمتر باز و بسته بشه که تو ایرانیا هم خیلی رواج داره که حالا برمیگرده به زمان مغول‌ها، باعث میشه مخاطب خسته بشه و باعث یک نواختی میشه. ولی اما اگر شما دهنتون باز و بست بشه به صورت کامل، هم اون صداها درست‌تر منتقل میشه و هم مخاطب احساس میکنه که شما شادابترید و انرژی بیشتری دارید و این انرژی رو ازتون جذب میکنه. حالا این جذب کردن انرژی به معنی جذب قانون جذب نیست که کاملا هم باش مخالفم. در مورد مثلا جذب انرژی اینطوریه که شما اگر توی حالا جامعه شناسی و روانشناسی اگر شما یه نفر بدون دلیل لبخند داشته باشه شما میخندین، یا اگه برین توی جمعی همه ناراحت باشن باعث میشه شما ناراحت باشین. این اثر اجتماعی که بر اثر تکامل توی انسان‌ها و کل تمام حیوانات که به صورت اجتماعی زندگی میکنن هست. مثلا اگه یه سگ بره 4 تا سگی که مثلا خوشحالن بازی میکنن باعث میشه نشاطش بیشتر بشه. یعنی فقط مخصوص به انسان‌ها نیست، تمام انسانایی که به صورت گروهی زندگی حیواناتی که به صورت گروهی زندگی میکنن و آدم هم شکلیه. حالا این در مورد موضوعش هم که باعث سوء تفاهم نشه مثلا در مورد قانون جذب. و این بازو بسته شدن دهان هم خیلی مهمه. حالا اینجوری رو تمرین کنید، فیلم بگیرید. حالا من آخر میگم از خودتون فیلم بگیرید و ببینید که چقدر دهنتون بازو بسته میشه و آگاه بشید. مهمترین چیز تمام این موارد 12 تا چیزی که میخوام بهتون بگم که رعایت کنید، همین آگاه شدن بهش خودش شاید 50% مسیر رو رفتی. موضوع بعدی یک نواختی لحنه. لحن خیلی خیلی اهمیت داره تو سخنرانی و مثلا بشین دیگه. ببینید همه اینا با لحن‌های مختلفی گفته شد و معانی مختلفی داره. مثلا تو زبان ما ایرانی‌ها و زبان فارسی خیلی این لحن اهمیت ویژه‌ای داره. چرا؟ چون ما خیلی وقتا 2 تا کلمه، اصلا یک کلمه میتونه 2 تا معنی کاملا متضاد داشته باشه. مثلا من نفهمیدی چقدر شما باهوشی، دانشمندی. بابا دانشمند، باهوش، این یه به عنوان مسخره کردنه و دقیقاً معنی برعکسشو میده و این لحن خیلی خیلی مهمه. برای لحنتون هم باید یک نواخت نباشه، یعنی بعضی فقط با کل انرژی فلان کل انرژیشون، کل سخنرانیشون با انرژیه. بعضی آروم صحبت میکنن، خاموشوت، یواش، و اینم باز بده. یعنی باید این یک نواخت نباشه. دیدین این به حساب نموداری که آوردم نمودار قلب آدم. یعنی قلب آدم چطوریه؟ یه بار بالا میره، یه بار پایین میره،
متوسطه. شما هم همیشه دید در مورد لم باید بعضی جا انرژی داشته باشید، بعضی جا انرژیتون رو بیارید پایین، با لحن آروم صحبت کنید، یا لحن با هیجان صحبت کنید، بعضی جا با ناراحتی صحبت کنید و عوض کنید. و این خود این باعث میشه توجه و تمرکز که اول گفتم مهمترین چیز توی این زمونه، مهمترین دارایی هر کسه، توی مخاطبینتون به شما جلب بشه. موضوع بعدی استفاده از مکث. مکث خیلی خیلی مهمه توی سخنرانی و بعضی جا مکث باعث میشه که مخاطب این در مورد مثلا صحبت‌های سنگینی که دارین یا این صحبت مهمی که دارید، باعث میشه که مخاطب تو ذهنش صحبت‌های قبلی شما رو مرتب کنه، توی قفس‌های ذهنیش بذاره و آماده بشه برای صحبت‌های بعدیتون. پس چی؟ حتما از مکث در جای مناسب استفاده کنید. شورش هم در نیارین توی این موضوع. واسه خیلی هم از مکث استفاده کنید مخاطب خسته میشه. در مورد بلندی صدا، بعضی خیلی بلند صحبت میکنن، از آروم صحبت میکنن. جفت اینا بده. در مورد بلندی صدا یه کار خوبیه، یعنی بهتره که در سخنرانی مخصوصا حالا مثلا وایسی که میگیرید برای توی شات، توی روبیکا، توی جای مختلف، برای این که مخاطب به وایس قشنگتری باشه، بهتره که از حالت عادیتون یه ذره کوچولو باز اینم شورشو در یه کوچولو وایس صداتون بلندتر از حالت عادی باشه. تو سخنرانیاتون هم همینطور، یعنی بهتره که در سخنرانی، در کلاس درس، یک ذره از حالت عادیتون بلندتر صحبت کنید، ولی خیلی بلند هم صحبت نکنید و کلا آروم اصلا صحبت نکنید. در مورد سرعت کلمات، این سرعت کلمات هم خیلی خیلی مهمه. اگر شما خیلی خیلی آروم صحبت کنید، باعث میشه که مخاطبینتون بین این زمان کلماتتون به مسائل مختلف فکر کنن و میبینید که سر کلاستون هست ولی کلا تو باغ نیست. پس بهتره که از سرعت خوب و مناسبی برخوردار باشه صحبتتون و سریعتر از حالت عادی صحبت کنید. پس چی شد؟ بلندتر از حالت عادی و سریعتر از حالت عادی. خیلی خیلی سریع صحبت نکنید که طرف فکر کنه امینه یا یاسی یا هیچ چیزی از این که اصلا نمیتونه صحبتاتون رو بفهمه. یاسو هیچ کس سریع صحبت نمیکنن. حالا من که زیاد رپ اینا گوش نمیکنم، اما من فقط پاپ کلاسیک و اینا اصلا پیشرو حسین و سرنا اینا نمیشناسم. خب ولی در کل سرعت کلماتو یه ذره سریعتر انجام بدید، شورش هم باز در نیارید. برای همین اگر میخوایم وایس های جذابی بگیرید، بهتره که یک کمی بلندتر و سریعتر از حالت معمول صحبت کنید، به طوری که دیگه طرف مجبور نباشه رو ضرب در 2 بزنه که متوجه صحبتاتون بشه. اینقدر بعضی کسل کننده است که طرف تو ضرب در 2 هم میزنی، بعد بعضی طرف کسل کننده است. پس چی؟ در سخنرانیاتون، در ویدیوهای آموزشیتون، در هر جایی که میخوان صحبت کنید ارائه بدین، بهتر کمی بلندتر و سریعتر از حالت عادی صحبت کنید. ولی اگر 2 نفر رو در رو میخوان صحبت کنین یا 2 نفر توی جمع 2 نفره 3 نفره هستین، این بلندی رو باز انجام ندید. گفتم توی ویدیو آموزشی یا تو جمع سخنرانی، ولی سرعت حتی تو جمع 2 نفره هم خیلی خوبه که با سرعت زیادتری انجام بدید. البته باز خودش بستری داره به موضوع. مثلا شما میخوان شعر بخونید، مثلا شعر حافظ، شعر خیام، شعر مثلا سهراب سپهری رو بخوام بخونید، نمیتونید سریع باز مثلا بعد از شعر بخونید، باید مکث داشته باشی. باز این موضوع میگم اون شخصی سازی مطلب که گفتم و خوب انجام بدید. در مورد تک تک این مثالایی که و انتخاب بهتون میگم، انتخاب موضوع نامناسب هم هست. این خیلی خیلی مهمه. این که مثلا میان به شما میگن آقا بیان برای بچهای کلاس، مثلا ما توی مدرسه بودیم در مورد جهاد تبیین داشتن صحبت میکردن و ما رفتیم نشستیم، از اداره آموزش پرورش دستور دادن که حاج آقای فلانی میخواد بیاد در مورد جهاد تبیین صحبت کنه برای بچهای دبستان. و جهاد تبیین جهادیه که آیه مقام معظم رهبری گفتن و خلاصش بخوام بگم تقریبا این شکلی آقا دشمنتون کار خوبی هم انجام میده، فقط کارهای بدش رو نبینید، کارهای خوبش رو ببینید و از کارهای خوبش سرمشق بگیرید. ما رفتیم نشستیم توی تمام معلمای مدرسه، 2 تا 3 تا مدرسه بودیم تو روستا، نشستیم و آقا اومد برای دانش آموزا، حداقل فکر کنم 200 تا دانش آموز بودن، اونا صحبت کردن
فکرم بیشتر 300 تا دانشجو صحبت کردم و هیچ بعد خود معلم گفتن خدا وکیلی فهمیدید چی گفتن نه. اول از همه آیا ببینیم مثلا این موضوع به درد بچهای دبستان میخوره یا نه، به درد دانشجوها میخوره یا نه، به درد بزرگترها، مثلا حالا اون مخاطبین هدفتون اگر مثلا خانمای 40 50 سالم میخوره یا نه، به درد آدمای مذهبی میخوره یا نه، به درد آدمای غیر مذهبی میخوره یا نه. الان تو یوتیوب چه ویدیوهایی باید، چه محتوایی، تو اینستاگرام چه محتوایی است، چه تو روبیتا چه محتوایی است. تو هر کدوم از اینا فرق داره افرادی که هستن مخاطبین و موضوع باید درست بشه. و برداشتم گفتم آقا من اگر دقیقاً سر صف یکی از همکارامون اومد در مورد جهاد تبیین به صورت خیلی ساده و با مثال‌های کودکانه جهاد تبیین رو برداشت، روز بعد به بچه‌های حالا مدرسه خودمون گفت و بچه‌ها اون موقع فهمیدن که چقدر خوبه. پس چی انتخاب موضوع مناسب و نحوه این گفتنش خیلی خیلی مهمه. مثلا تو نظریه نسبیت انیشتین، نسبیت زمان انیشتین که انیشتین خیلی خیلی جالب میاد توضیح میده، خیلی جالب میاد، یعنی یه نظریه خیلی سخته. شما اگه مثلا بخواید به صورت فیزیکی یا نسبیت زمان اینه که شما اگر 1 دقیقه دستتون روی بخاری باشه اون 1 دقیقه اندازه 1 ساعت طول میکشه و اگر شما در کنار معشوقتون باشید، کسی که عاشقشید، همسری که عقد شرعی شده و اسلامی کاملا انجام دادید، کنارش باشید 1 ساعت براتون اندازه 1 دقیقه میگذره. این میشه نظریه نسبیت، یعنی زمان نسبیه. این چقدر قشنگ توضیح داده آقای انیشتین. حالا بعضی میگن منسوب به انیشتین، خود انیشتین نگفته، ولی در کل این یک نظری به اون سختی رو میاد اینطوری ساده میکنه و متناسب با افرادی که فیزیک بلد نیستن میاد توضیح میده. این انتخاب موضوع مناسب خیلی حالا در مورد هوش مصنوعی دوری داریم. در مورد هوش مصنوعی تو اونجا ساده سازی محتوا با هوش مصنوعی هم بهتون گفتم، میتونید از هوش مصنوعی استفاده کنید. حتما اون دورمونم ببینید. کلی حالا ویدیوهای دیگه خودم رو گذاشتم، حتما ویدیوهای دیگر هم مشاهده کنید. ضرر نمیکنه، چون بعضی از این ویدیوها مثلا میبینید 10 تا 20 مثلا 10 دقیقه 20 دقیقه بیشتر ویدیو نیست، ولی شاید حداقل 20 ساعت 30 ساعت من مطالعه داشتم، تجربه کردم، رفتم خودم دوره آموزشی دیدم و خلاصه کردم داخل اینا. و اگر خودتون بخوام برین دنبال این موضوع از طریق مطالعه، از طریق چیزهای دیگه، آزمون و خطا و تجربه و اینا، شاید خیلی بیشتر طول بکشه و برای همین این کار یک میانبری هست اصلا کلا این ویدیوهای آموزشی. چه شما مثلا همین انتخابات کلی من رفتم هزینه دادم، کتاب آموزشی خوندم، سخنرانی داشتم، کلی شکست خوردم، یعنی من کلی سخنرانی افتضاح داشتم، کلی ویدیو افتضاح گرفتم، یعنی تا حالا شده رفتم گند زدم تو سخنرانی و اومدم و این جزن باز کلی چیز یاد بگیرم. ولی اومدم مثلا اینا رو چیز کردم و به شما دارم میگم و دوست ندارم که شما خدایی نکرده برین این اتفاقات رقم بخوره و ولو که باید این آزمون و خطا رو داشته باشید، ولی خب کمتر این اتفاق کمتر شکستاتون باشه. پس این موضوع مناسب هم انتخاب کنید. بعد ایجاد جذابیت، تنوع، این که ویدیوتون، سخنرانیتون، کلاستون جذابیت و تنوع داشته باشه. خب یعنی یک نواخت نباشه، برید مثلا اگه روی سن هستین بریم پایین در کنار مخاطب ها، اگه بشه از آهنگ استفاده کنید، از سخنهای بزرگان استفاده کنید، از چیزایی که ترند وایراله، یعنی همگانی شده، معروف شده استفاده کنید. مثلا اگر یه اتفاق خنده‌داری در جامعه افتاده، مثلا یک ویدیوی معروف شده، ازش استفاده کنید در سخنرانی، تنوع ببخشید. اگه مطلب علمی میخوام بگید، فقط مطلب علمی مثلا در مورد موضوع علمی نباشه، 2 تا شوخی 2 تا طنز هم داخلش باشه. بعد تو همه اینا زیاده روی هم نباید کنید. خب بعد ایرانی اینطوریه که من حالا هر جا مثلا کلاس رفتم میخوام از این ور بوم نیفتم، میرم پشت از اون ور میافتن. برای همین خیلی من تاکید دارم زیاده روی نکنید. این تنوع و جذابیت هم خیلی خیلی مهمه. بعد روخونی کردن چطوری؟ اول از همه شما وقتی میخوام برین سخنرانی کردن، اول از قبل باید مطلبتون رو آماده داشته باشه. ولی اگر بعضیا
یه کاغذ آچار بزرگ دارن و از روش میخونن خب در این موضوع اینطوریه، یا هم به جای کاغذ آچاری دستشون باشه یک اسلایدی دارن 300 خط مثلا تو اسلاید و از روی اسلاید میخونن. خب داشت چه کاری، چه نیازی به تو داریم؟ همون کاغذ آچار همون اسلایدها چاپ کن بده مخاطبینش بره بخونن، چه کاریه که بیان تو سخنرانی کنن. ولی خیلی خیلی خوبه این که ما سخنرانیمون و موضوعات و کلمات کلیدیشو در یک کاغذ کوچولو دقیقاً همینطور که آقای خامنه‌ای دارن داشته باشیم و این بزرگترین سخنرانای دنیا این کار رو انجام میدن و در حد اینم مال یکی از سخنرانیامه ها. این برای چی؟ مثلا ناکری نوشتم سلام علیک، قرار چی بگیم، چند نکته که مثلا گفتم جنبه تبلیغاتی نداره این ویدیو، چرا اصلا کتاب بخونیم، چه کتاب‌هایی داریم که نوشتم علمی، ادبی، غیر علمی، که غیر علمی هم باز کردم ضد علم و خدمت. این یک ویدیو فکر کنم 40 50 دقیقه‌ای بود که من برای همین کانال یاد آموزش و ناهماهنگی شناختی خطای 0 و 1 قرآن، عمل به مطالب و پارادوکس انتخاب. این میشد شاید 1 ساعت در موردش صحبت کردم و داخل ویدیو. می‌بینید این یک چیز مثلا حالا اینجا افتاده بود که سخنرانی کردم و این خیلی خوبه. و یا مثلا من الان از روی کاغذی نخوندم ولی پاور دارم، پاوری که تک کلمه داره، یا اگه کلمه است توی پاوری بیشتر از 5 خط و هر خطی بیشتر از 5 کلمه نیست. حالا استثناءاتی داریم ولی نه اینکه مثلا توی پاور 30 صفحه‌ای یک مثلا پاور مطالب زیادی داشته باشه، نه اینکه همه مطالب اینطوری باشه. شما الان پاورهای من دیدین، بیشتر سعی کردم با تصویر بهتون مطالب رو انتقال بدم و حتی با فیلم. و این روخونی کردن هم خیلی مهمه حتما. و نقشه ذهنی هم خیلی خوبه، یعنی نقشه ذهنی یکی از ابزارهایی که کمکتون میکنه توی سخنرانی خیلی خیلی پیش برید. اگر دوست دارید براتون در مورد نقشه ذهنی هم چطورم این پایین کامنت بذارید آقا در مورد نقشه ذهنی هم برامون ویدیو بگو. اگر تو ویدیو دیدید لایک و کامنت و اینا هم فراموش نشه. نظرات خوشیتون برامون کامنت کنین که ما بدونیم این تعامل داشته باشیم. سر کلاس حضوری ما این تعامل رو داریم، صحبت میکنیم ولی اینجا نداریم و خودتون تعامل رو ایجاد کنید در پایین و بتونید کامنت های همدیگه رو ببینید و با همدیگه با همدیگه هم صحبت کنید. آخرین موردم خودزنی. بعضیا میان سرسا من که حالا کوچیک شما، من اصلا چیزی نمیدونم، من اصلا غلط کنم بخوام بیام اینجا صحبت کنم، شما همتون استادی. این شکست نفسی نیست، این حماقت. در سخنرانی من خودم خدا وکیلی بخوام بیام سخنرانی برم طرف بگم من که چیزی نیستم، من که غلط کردی چیزی نیستی اومدی سخنرانی کنی، واقعا تا میخوای سخنرانی کنی سخنرانی تو کن و خودتو بگو چی هستی. من انتظار دارم از یه نفری که مدرک خوبی داره، دستاورد خوبی داره و کار خوبی کرده، رزومه خوبی داره، بیام مطلب آموزشی یاد بگیرم. سر صحبت‌های یه نفری که یک رزومه‌ای داره بیاد. مثلا من اول خودم معرفی کردم، گفتم آقا این مدرک رو دارم، این مدرک رو دارم، این کار کردم، خودم معلمم. اولین چیزم من خودم گفتم من معلمم، چون از همه چی بیشتر بهش افتخار میکنم. بعد رفتم آره دانشگاه فرهنگیان رفتم، دانشجوی کارشناسی ارشدم، از آکسفورد انگلستان مدرک استادی تغییر دارم. یه دوره 1.5 ساله 2 ساله بود رفتم، دوره‌های مدرسی فن بیان و دوره‌های خود فن بیان عمومی و دونه فن بیان به حساب پیشرفته و اینا رفتم. کلی کلاس آموزشی تا حالا گذاشتم، از مدرس گرفته تا چیزای دیگه، سرجور برتر استان، تمام اینا حالا اونجا نگفتم. خب این وقتی طرف خب بعد یه چیزی میدونه گوش کنیم تمام مطلبشو. ولی اگه ببینم اول ویدیو یاد بگیرم من چیزی، این خودزنیه، این نکنید. این اسمش به حساب اون الان سر زبونم یادم رفت واسه فکر کنم، یادم رفت واقعا. میگن صرف چه به حساب درخت هرچه پربارتر افتاده تر. این به معنی نیست صرف هر چیزا خودشو قطع نمیکنه، در خودزنی نمیکنه. متواضع این متواضع نیست، متواضع بودن نیست. متواضع بودن تو رفتار طرف مشخص میشه، نه در کلام طرف.
اینکه ببینیم طرف واقعا استاد فلان این همه مدرک داره ولی رفتارش در حد آدمای و خودشو نمیگیره، خیلی تواضع رو بیشتر میرسونه تا اینکه شخص بیاد بگه نه من چیزی نیستم، من که فلانم، ولی بعد حتی حاضر نباشه مثلا یه عکس با بقیه بگیره یا با بقیه صحبت کنه، بشینه سر صحبت بقیه. این خیلی خیلی مهمه. بعد حالا شما الان یک موضوعی و یک مطالبی رو یاد گرفتید، ولی دونستن با تونستن زمین تا آسمون فرق داره. هر کسی که قرآن خونده مسلمون نشده. هر کسی که کتاب آیین‌نامه رو خونده، آیین‌نامه رانندگی رو راننده نشده. برای این که مطالبتون از دانش تبدیل بشه به مهارت، از دونستن بتونید یعنی از دونستن تبدیل بشه به تونستن و این مطلب در رفتارتون بشه، باید تمرین رو اینا رو بیان انجام بدید. حالا تمرین که من براتون گذاشتم خیلی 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 راحته. چیه؟ ضبط روزانه یک ویدیو 3 دقیقه‌ای به صورت بداهه با رعایت نکات گفته شده. روزی یک ویدیو گوشتون قرار نیست به هیچ کسی نشون بدید. ضبط رو بدین در مورد یه اتفاقی، در مورد آقا امروز رفتم مثلا کافه این چیزو خوردم این اتفاق افتاد. این میشه خودش یه سخنرانی. آقا امروز یه کتابی خوندم این موضوعاتو داشت توش خیلی جالب بود. برای خودتون بگید. برای خودتون بگید. اگر در بدترین مهارت سخنرانی رو داره باشید، یعنی زیر صفر باشید، با همین کار و بعد خودتون هم ببینید، حالا نرین فقط بگیرید ضبط کنید بعد نگاهش هم نکنید، نه، ضبط کنید، یه چک لیست همین 12 تا رو بس هم بنویسید و بگید توی این ویدیو کدوما رعایت کردین کدوما رعایت نکردین، جلوش اونا تیک رو ضبط در بزنید. حالا بعد روز دوم جلوش مثلا باز بنویسید روز دوم، اینطوری مثلا اینجا مهارت ها باشه، اینجا روزا باشه، مثلا روز اول این مهارت ها چند تا تیک داشته، اینجا چند تا تیک داشته، اینجا چند تا تیک داشته و بعد بررسی کنید ویدیوهاتون رو. میبینید که در کمتر از 1 ماه حاضرم ببینید امضا کنم اگر این طوری که من گفتم انجام بدید فن بیانتون به شدت پیشرفت میکنه و کم کم توی جمع‌های کوچیک هم برید صحبت کنید، کسایی که شما رو قضاوت نمی‌کنن بگید آقا این صحبت این کار کردم، یا ویدیوتون رو کم کم مثلا بعد مدتی بعد 1 ماه 2 ماه ویدیوهاتون رو به بقیه نشون بدید، استوری بذارید از خودتون توی به حساب چه اسمش صفحات سوشال مدیا، فضاهای مجازی استوری بذارید و این ویدیو هم اینم حمایت کنید. میدونید این ویدیو بهتون گفتم حالا قبلش هم شاید خودتون نجیب بخواید به این مطالب برسید با آزمون و خطا و با خوندن شاید چندین زمان، حالا مثلا الان دارم میبینم تقریبا 40 دقیقه شده ویدیو، شاید خودتون 4 ساعت یا 40 ساعت طول بکشید که به این مطالب برسید، کلی آزمون و خطا کنید که برسید، ولی من اومدم این ویدیو رو گذاشتم براتون و انتظار دارم که حالا از ما حمایت کنید و حمایتتون هم خیلی راحته. این ویدیو رو معرفی کنید به بقیه و اگه میتونید حالا لایکی بذارید و نظرات زیباتون هم برامون بنویسید که باعث انگیزه میشه به ما و باعث میشه که براتون بتونم بهتر ویدیوهای بهتر، اگر انتقادی دارین نظری دارین بنویسید که بتونم بهتر ویدیوهای بعدی براتون بگیرم. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا جلسه بعدی. خدا یار و نگهدار.